درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و با کتاب حال درمانی با دستهای شفابخش اثر باربارا آن برنر در خدمت شما هستم. امیدوارم این کتاب برای شما مفید باشه. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. صرف این که واقعه در زمان مورد انتظار ما رخ نداده است به هیچ وجه دلیل بر این نیست که ما در مورد امکان وقوع آن اشتباه کرده ایم. اما اگر در تجربه الهامی خود ساعت یا تقویمی بر حسب مقیاس نیوتنی می‌دیدیم، می‌توانستیم چنین نتیجه گیری کنیم که اطلاعات حاصل از الهام در قالب حوادث زنجیره‌ای فضا و زمان نیوتنی رخ داده است. در این صورت معتبر دانستن تجربه در معیار واقعیت فیزیکی نیوتنی آسان‌تر می‌نمود. اکنون هنگام آن فرا رسیده که به تجربیات خارج از حوزه تفکر نیوتنی خود بها داده چارچوب ذهنی خود را در خصوص واقعیت گسترش دهیم. هر یک از ما گاهی شتاب زمان یا گم کردن وقت را تجربه نموده ایم. چنانچه در شناسایی روحیات خود متبحر گردیم، می‌بینیم که معیار فردی ما نسبت به زمان با نوسانات روحی و تجربیات شخصیمان مرتبط بوده به تبع آن تغییر می‌کند. به عنوان مثال، هنگامی که در شرف تصادف با اتومبیل دیگری هستیم، زمانی طولانی و دهشتزا را تجربه می‌کنیم و این خود نشانه نسبیت زمان است. زمان این حادثه چند ثانیه‌ای بیش نیست، ولی از دیدگاه ماگویی زمان به کندی می‌گذرد. این نسبیت در زمان با ساعت قابل اندازه‌گیری نیست، زیرا ساعت ابزار نیوتنی است که جهت اندازه‌گیری زمان تسلسلی تعریف شده و توسط مکانیک نیوتنی طراحی شده است. تجربه ما خارج از دستگاه نیوتنی قرار دارد. چه بسا اوقاتی پیش می آید که پس از سالها جدایی فردی را ملاقات می کنیم ولی گویی همین دیروز او را ملاقات کردیم. در روشی از درمان که بیمار را به گذشته رجعت می دهند، بسیاری از افراد گذشته را چنان می بینند که گویی همکنون در حال تجربه آنند. در عین حال می بینیم که وقایع مذکور با ترتیبی متفاوت از تلقی شخص دیگری که همان تجربیات را از سر گذرانده است در حافظه ما نقش می‌بندد. حوادث دوران کودکی خود را با خاطره برادر و خواهرانتان از همان وقایع مقایسه کنید. در فرهنگ بومی آمریکا که برای خلق زمان مستمر ساعتی وجود نداشت، زمان به دو قسم تقسیم می‌شد: اکنون و سایر اوقات. ساکنان اولیه استرالیا نیز دو گونه زمان داشتند: زمان گذرا و زمان کبیر. آنچه که در زمان کبیر رخ می‌داد دارای ترتیب ولی غیر قابل ثبت بود. لارنس لوشن با آزمایشی که در مورد روشنبینان انجام داد دو نوع زمان را تعریف کرد: زمان منظم تسلسلی و زمان روشنبینی. دومی کیفیتی از زمان است که در زمان روشنبینی توسط روشنبینان استفاده می‌گردد. این زمان شبیه زمان کبیر است، یعنی آنچه که رخ می‌دهد دارای ترتیب زمانی است، اما تنها در صورتی قابل درک است که فرد در همان جریان مستمر قرار گیرد. همین که روشنبین سعی کند به شکلی فعالانه در ترتیب زمانی وقایعی که شاهد آن است دخالت نماید، بلافاصله به درون زمان تسلسلی بازگشت داده شده و دیگر شاهد وقایع خارج از چارچوب اکنون اینجا نخواهد بود. پس برای بازگشت به حالت قبلی ناچار است مجددا توجه خود را بر زمان روشنبینی متمرکز نماید. قوانینی که بر انتقال این چنینی از یک چارچوب زمانی به چارچوب زمانی دیگر حاکم هستند به خوبی درک نشدند. بیشتر روشنبینان در قرائت وقایع مورد درخواست ارباب رجوع خود قالب زمانی آن وقایع را فرا می‌خوانند و برخی از آنان به سادگی بر آن زمان متمرکز می‌گردند. نظریه ضرباهنگ انیشتین چنین بیان می‌دارد که استمرار ظاهری حوادث به ناظر حوادث بستگی دارد. همگی ما گذشته را به عنوان زندگی فیزیکی و با ترکیب اکنون فرض می‌کنیم.
شاید گذشته ما همکنون در زنجیره فضا زمان متفاوتی در جریان باشد. همه ما گذشته را تجربه کرده ایم و چنانچه صحبت از گذشته‌ای نزدیک باشد حتی آن را در زندگی خود احساس می‌کنیم، اما به ندرت از تأثیر آینده خود بر اکنون و اینجا سخن می‌گوییم، در حالی که ما در همکنون زندگی می‌کنیم. بیشتر چنین می‌نماید که در حال بازنویسی تاریخچه شخصی گذشته و آینده خود هستیم. ادراک قابلیت تبدیل ماده و انرژی به یکدیگر نتیجه مهم دیگری است که از فرضیه نسبیت انیشتین اتخاذ می‌گردد. جرم چیزی نیست به جز شکل دیگری از انرژی. ماده صرفاً انرژی متجلی یا متبلور است. کالبد ما از جنس انرژی است و تمام مطالب این کتاب مربوط به همین واقعیت است. در این کتاب من مفهوم کالبدی از جنس انرژی را مطرح کردم، ولی بر این موضوع که کالبد فیزیکی ما نیز انرژی است تاکید نورزیدم. تضاد. در دهه 1920 علم فیزیک به حیطه واقعیتی شگفت‌انگیز و غیرمنتظره، یعنی جهان فراتمی، گام نهاد. هرگاه طی آزمایشی تجربی فیزیکدانان پرسشی را در رابطه با طبیعت مطرح می‌کردند، طبیعت پاسخی متناقض می‌داد. هرقدر آنان در روشن نمودن وضعیت اصرار می‌ورزیدند، تضادهای اساسی تری حاصل می‌گشت. در نهایت فیزیکدانان دریافتند که تناقض بخشی از ذات طبیعی جهان اتم هاست و تمام واقعیات فیزیکی بر آن اساس موجودیت می‌یابند. به عنوان مثال می‌توان آزمایشی انجام داد که طی آن نظریه ذره‌ای بودن نور اثبات گردد، ولی کمی تغییر در همان آزمایش موجی بودن نور را ثابت خواهد کرد. بنابراین برای توضیح پدیده نور هر دو مفهوم ذره‌ای و موجی را می‌باید به کار برد. در اینجا وارد مبحثی می‌شویم تحت عنوان کیهانی مرکب از ماهیات هم این و هم آن. فیزیکدانان این اصل را دگر تکمیلی نام نهادند، یعنی یکی از اجزا تناقض مکمل دیگری است. به عبارت دیگر برای تعریف پدیده نور فرد میباید هر دو مفهوم را به کار برد. هر یک از این تعاریف به جای اینکه بر اساس نظریه قدیمی یا این یا آن در تضاد با دیگری باشد، مکمل آن خواهد بود. مثلا مکس پلانک کشف کرد که انرژی تشعشعی و گرمایی دائما در حال تشعشع نیست، بلکه به صورت بسته‌های مجزای انرژی به نام کوانتوم عمل می‌کند. اینشتین چنین فرض کرد که تمام انواع تشعشعات الکترومغناطیسی نه تنها قادرند به شکل نور ظاهر شوند، بلکه می‌توانند در فرم کوانتوم نیز تجلی یابند. این کوانتوم های نور یا بسته های انرژی را به عنوان ذرات بنیادی می شناسیم. در این مرحله از کار ذره که نزدیکترین مفهوم به یک چیز به طور اعم است به معنی یک بسته انرژی می باشد. وقتی بیشتر به درون ماده نفوذ می کنیم می بینیم که برخلاف ادعای فیزیک نیوتنی طبیعت چیزی را به عنوان ذره بنیادی به شکلی تفکیک شده و منفرد در اختیار ما قرار نمی دهد و در واقع جستجو برای یافتن واحدهای بنیادی اولیه ماده می بایست از هنگامی متوقف می گشت که فیزیکدانان ذرات بنیادی بیشماری یافتند، در حالی که نمی شد هیچ یک از آنها را ذره بنیادی نامید. طی دهه‌های اخیر دانشمندان ماده را به کلی بی‌ثبات یافتند و کشف کردند که در مقیاس فراتمی ماده به طور قطعی و در مکان معینی وجود ندارد، بلکه میتوان ادعا کرد که تمایل به وجود دارد. همانطور که متوجه شدید ما هنوز از مفاهیمی استفاده می‌کنیم که رنگ و بوی دوگانگی دارند، اما این جهان متشکل از تضادهای ظاهری است
که در باطن مکمل یکدیگرند و در حقیقت متضاد نیستند. در چنین نظمی دوگانگی ما را به سوی یگانگی هدایت می نماید. ماوراء دوگانگی، تصویر هالوگرام. فیزیکدانان دریافتند که ذره می تواند در آن واحد موج باشد، زیرا امواج واقعی فیزیکی همچون امواج صوت یا دریا نیستند، بلکه می توان گفت امواج احتمالی هستند. امواج احتمالی نماینگر اشیاء احتمالی نیستند، بلکه نشانگر تأثیرات متقابل احتمالی اند. درک این مفهوم دشوار است، اما دانشمندان معتقدند که اصولاً چیزی به نام شیء وجود ندارد. آنچه که ما قبلاً اشیاء می‌نامیدیم در واقع وقایع یا بسترها و شرایطی هستند که می‌توانند به وقوع بپیوندند. دنیای قدیمی ما یعنی جهان اشیاء جامد و قوانین تعیین کننده طبیعت، اکنون به جهانی از الگوهای موجگونه متشکل از تأثیرات متقابل بدل شده است. مفاهیمی چون ذرات بنیادی، جوهر ماده یا جسم منفرد معنای خود را از دست داده اند. تمام عالم همچون بافتی سیال از الگوهای غیر قابل تفکیک انرژی به نظر می رسد. بنابراین عالم در قالب کلیتی پویا و غیر قابل تجزیه تعریف می شود که ضرورتاً ناظر را نیز شامل می گردد. چنانچه عالم حقیقتاً از چنین بافتی تشکیل شده باشد، از نظر منطقی وجود چیزی به نام جزء مردود است. پس ما اجزاء منفک یک تمامیت نیستیم، بلکه خود کل هستیم. اخیراً دکتر فیزیکدان دیوید بوهوم در کتاب خود به نام نظام پیچیده اظهار داشته که قوانین اولیه فیزیک را نمیتوان توسط دانشی که سعی میکند جهان را به اجزای سازنده آن تجزیه کند کشف کرد. او از یک نظام ناشناخته پیچیده سخن میگوید که مدعی است در وضعیت متجلی نشده وجود دارد و اساس بنای تمام واقعیات متجلی شده است. وی واقعیت متجلی شده مطروحه را نظام آشکار تبیین شده می نامد. در بخشی از کتاب می گوید اجزا با یکدیگر ارتباطی تنگاتنگ دارند که طی آن رابطه پویای آنها بدون هیچ کم و کاستی به وضعیت کل سیستم بستگی دارد. بنابراین به نظریه نوین در رابطه با تمامیتی غیر قابل تفکیک دست می‌یابیم که عقیده قدیمی تجزیه پذیری جهان به ذرات منفک و غیر مرتبط را مردود می‌داند. دکتر بوهوم معتقد است که دیدگاه هالوگرامی عالم در حکم سکوی پرتابی است برای درک نظام پیچیده مرتبط و نظام آشکار تشریح شده. مفهوم هالوگرام مبین این است که هر جزء به طور دقیق و بیکم و کاست در برگیرنده کل است و میتواند برای ساختن مجدد کل هالوگرام به کار رود. در سال 1971 دنیس گابور به خاطر ساختن نخستین هالوگرام جایزه نوبل را از آن خود کرد. الگوی او تصویر بدون بعدی بود که در آن انعکاس حاصل از میدان نور موجی شکل بر یک شیء بر روی صفحه حساس به صورت تصویری مغشوش ثبت شده بود. وقتی این هالوگرام در معرض لیزر یا اشعه متمرکز نور قرار می گرفت، الگوی اولیه موجی مجدداً به صورتی تصویری سه‌بعدی ظاهر می گشت. هر بخش از این هالوگرام نماینده کل بوده تمام تصویر را بازسازی می کند. دکتر کارل پریبرم که محققی مشهور در زمینه مغز انسان است، طی یک دهه شواهدی جمع‌آوری کرده دال بر اینکه ژرف ساخت مغز با الگوی هالوگرام مطابقت دارد. وی
اظهار می‌دارد که تحقیقات انجام شده در آزمایشگاه‌های مختلف و بررسی دقیق علمی ارتعاشات زمانی مکانی نشان می‌دهند که مغز بینایی، شنوایی، چشایی، بویایی و لامسه را با روش هولوگرامی بازسازی می‌کند. اطلاعات مورد نیاز مغز در کل سیستم به گونه‌ای پخش شدند که هر قطعه‌ای قادر است کل اطلاعات را تولید نماید. دکتر پری برم مدل هولوگرام را نه تنها برای توضیح سیستم مغز بلکه جهت تفسیر عالم به کار می‌برد. او معتقد است که مغز با بکارگیری روش هولوگرام مفاهیمی را که ورای زمان و مکان قرار دارند از زمینه هولوگرام استخراج و درک می‌کند. فراروانشناسان همواره به دنبال یافتن نوعی انرژی بودند که قابلیت انتقال امواج، ارتباط از راه دور، امواج روانی و شفاگری را دارا باشد. با جهانبینی هولوگرافیک وقایع مذکور از ارتعاشاتی مافوق زمان و مکان ناشی می‌گردند. به این ترتیب امواج فوق‌الذکر ذاتاً نیازی به انتقال ندارند، زیرا خود هم زمان و هم مکان هستند. هنگامی که در این کتاب از حوزه‌های انرژی حاله سخن می‌گوییم، اصطلاحاتی را به کار می‌بریم که از نظر فیزیکدانان نوین بسیار باستانی هستند. پدیده حاله به وضوح هم در حیطه زمان تسلسلی و فضای سه‌بعدی قرار می‌گیرد و هم در ورای این مفاهیم. همان گونه که در تجربیات درمانی خود اشاره کردم، من وقایع دوران بلوغ اد را دیدم، یعنی زمانی که دنبالشه ستون فقراتش شکست. واقعه مذکور به این دلیل قابل رویت بود که او این تجربه را در حوزه انرژی خود ثبت کرده بود. پرتو منعکس شده از عشق در حوزه انرژی کنونی فرد قابل ردیابی بوده، روشنبین قادر است به سهولت به گذشته بازگردد و شاهد رویداد باشد. توجیه مقدار متنابهی از تجربیات ذکر شده در این کتاب در محدوده جهان سه‌بعدی نمی گنجد و بسیاری از آنها با سیستم تأثیر متقابل آنی به توضیح در می آیند. قابل رؤیت در هر سطحی و البته با درجات وضوح مختلف. دلیل ضمنی بر موارد استعمال ابعاد دیگر است. حقایقی چون توانایی ادراک حوادث گذشته که صرفاً به واسطه درخواست آن اطلاعات میسر می‌گردد، یا رؤیت واقعی احتمالی و اعمال نفوذ در جهت تغییر آن به واسطه پدیده شفاگری از مواردی هستند که تلویحاً واقعیت وجودی زمان غیر تسلسلی را به اثبات می‌رسانند. هنگامی که برای توضیح پدیده حاله از اصطلاح حوزه انرژی سخن می‌گوییم، در واقع به حیطه مفاهیم دوگانه قدم می‌نهیم. بدین معنی که حوزه انرژی را از خود جدا پنداشته، آن را به عنوان پدیده‌ای که جزئی از ماست می‌نگریم و از اصطلاحاتی چون حوزه انرژی من و حاله او استفاده می‌کنیم. این یعنی دوگانگی. باید در همین جا از خوانندگان پوزش بطلبم و صادقانه اعلام کنم که من از انتقال این نوع تجربیات بدون استفاده از قالب‌های قدیمی کاملاً عاجزم. اگر از چارچوب هولوگرام به واقعیت بنگریم، هر جزئی از حاله نه تنها نمایشگر کل بلکه دربرگیرنده تمامیت هستی است. بنابراین ما تجربیات خود را تنها با پدیده‌ای می‌توانیم توضیح دهیم که آن را در آن حد واحد هم مشاهده و هم خلق می‌کنیم. هر مشاهده‌ای اثری بر پدیده مورد مشاهده به جای می‌گذارد. ما صرفاً بخشی از این پدیده نیستیم، بلکه خود همان پدیده‌ایم. آن ما و ما آنیم. در اینجا صرفاً باید ضمیر آن را که بر سوم شخص دلالت می‌کند حذف کنیم و اصطلاح مناسبتری را جایگزین کنیم تا بدین وسیله موانع ذهنیمان از میان برخیزند. فیزیکدانان اصطلاح احتمال تأثیرات متقابل یا بافت پویای الگوهای تفکیک ناپذیر را به کار میبرند. چنانچه
مبنای اندیشه ما بافت پویای الگوی تفکیک ناپذیر باشد، هیچ یک از پدیده‌های مربوط به حاله که در این کتاب ذکر شدند به طور اخص به نظر عجیب یا غیر معمول نمی آیند. همه تجربیات در ارتباطی متقابل با یکدیگر عمل می کنند. بنابراین چنانچه ما از این حقیقت آگاه بوده، اجازه دهیم که آن الگو رابطه متقابل به حیطه آگاهی ما وارد شود، قادر خواهیم بود فارغ از دغدغه زمان از تمام وقایع آگاه گردیم. اما همین که میگوییم ما به محدوده دوگانگی بازگشته ایم، هنگامی که دیدگاه اصلی ما نسبت به هستی بر مبنای دوگانگی باشد، تجربه این تقابل عمومی دشوار است. هوشیاری نسبت به کل مقوله‌ای است خارج از زمان تسلسلی و فضای سه‌بعدی، در نتیجه به سهولت قابل شناسایی و ادراک نیست. برای کسب این درک و شناسایی ما محتاج تمرین و تجربه هستیم. یکی از طرق توسعه حوزه عمل ذهن تسلسلی مدیتیشن است. با این عمل مفهوم تقابل عمومی پدیده ها به واقعیتی ملموس مبدل می گردد. از آنجا که ما حتی کلمات را با آرایشی زنجیره‌ای به کار میبریم، سخن گفتن در مورد این واقعیت بسیار دشوار است. پس باید فرهنگ لغاتی ابداع کنیم که به واسطه کلمات آن قادر گردیم در مورد تجربیاتمان صحبت کنیم. در مکتب زن ژاپنی اساتید عبارات کوتاهی را جهت تمرکز به مریدان میگویند. این عبارات که کوان نامیده میشوند به گونه‌ای طراحی می‌گردند که مرید از مرحله تفکر زنجیره‌ای به مراحل بالاتر ارتقا یابد. در اینجا یکی از کوان‌های محبوبم را ذکر می‌کنم. یک دست چه صدایی دارد؟ عکس‌العمل من در مقابل این کوان مشهور چنین است که سوار بر امواج صوتی ناشنیدنی که تا ابدیت جریان دارد در پهنه گیتی گسترش می‌یابم. پیوندی با سرعت مافوق نور. در حال حاضر دانشمندان به دنبال یافتن شواهدی علمی دال بر وجود پیوندی تنگاتنگ در عالم هستند. پیوندی که با علوم ریاضی و تجربی قابل توجیه باشد. فیزیکدانی به نام جی اسبل در سال 1964 مدارکی بر اساس علم ریاضی منتشر کرد که آن را نظریه بل نامید. نظریه بل با تکیه بر ریاضیات اعلام می‌دارد که ذرات فرواتمی موجود در عالم به گونه‌ای فراتر از زمان و مکان با یکدیگر ارتباط متقابل دارند. بدین معنی که هرگاه اثری بر یکی از ذرات واقع شود، سایر ذرات عالم را تحت تأثیر قرار می‌دهد. این تأثیر بلافاصله بوده، برای انتقال نیازی به زمان ندارد. فرضیه اینشتین چنین عنوان کرد که حرکت ذره با سرعتی فراتر از نور امکان پذیر نیست. در فرضیه بل تأثیرات می توانند دارای سرعتی بیش از سرعت نور باشند. نظریه او توسط آزمایش‌های تجربی تقویت گشته است. اکنون ما از نظریه‌ای سخن می‌گوییم که ورای فرضیه اینشتین است و تلاش می‌کنیم تا از محدوده دوگانه موج ذره فراتر رویم. پس بار دیگر میگوییم که اگر پیشرفت تجهیزات علمی امکان بررسی عمیق‌تر ماده و تمرکز در این حیطه را در اختیار ما قرار دهد، پدیده‌هایی را خواهیم یافت که با فرضیه‌های کنونی قابل توضیح نیستند. هنگامی که در اواخر قرن 19 فرصت چنین تحقیقی دقیق فراهم گشت، کشف نیروی برق در جهان انقلابی پدید آورد و حتی موجب گشت ما درباره پرسش من کیستم عمیق‌تر بیاندیشیم. وقتی که در دهه 1940 مجدداً چنین فرصتی به وجود آمد، اکتشاف انرژی اتمی جهان را دگرگون ساخت. به نظر می رسد که بشریت همکنون در آستانه تحول بزرگ دیگری است. اگر فیزیکدانان مکانیزم این تأثیر آنی را بیابند، انتظار می رود که ما روش کسب هوشیاری آگاهانه نسبت به ارتباط آنی با یکدیگر و جهان را بیاموزیم. این تحول مسلماً در امر ارتباطات تغییری شگرف به وجود خواهد آورد. نیز قطعاً بر روابط متقابل انسان‌ها تأثیر خواهد گذارد. این تأثیر آنی شاید
قابلیتی را در ما موجب شود که به واسطه آن در هنگام تمایل قادر گردیم افکار یکدیگر را بخوانیم یا بدانیم در درون هر کس چه می‌گذرد و حقیقتاً و عمیقاً یکدیگر را درک کنیم. همچنین به وضوح خواهیم دید که چگونه افکار، عواطف و اعمال ما بیش از آنچه قبلا می‌اندیشیدیم جهان را تحت تاثیر قرار می‌دهند. حوزه‌های شکل پذیر. روپرت شلدریک در کتاب خود دانشی جدید را در مورد حیات ارائه می‌دهد. نظریه او این است که تمام دستگاه‌های عالم نه تنها به واسطه عوامل مادی و انرژیک شناخته شده، بلکه به وسیله حوزه‌های سازمان دهنده نامرئی تنظیم شده است. این حوزه‌ها سببی یا علی هستند، زیرا به عنوان طرحی دقیق از اشکال و رفتار عمل می‌کنند. میدان‌های فوق به مفهوم مصطلح دارای انرژی نیستند، زیرا تأثیرات متقابل آنها ورای موانع زمان و مکان انتقال می‌یابند، موانعی که برای انتقال انرژی معمولی مشکل آفرین هستند. اما در مورد حوزه‌های انرژی چنین نیست، یعنی قدرت تأثیر یک محرک در این حوزه‌ها به ابعاد مسافتی بستگی ندارد. بر اساس این فرضیه هرگاه عضوی از یک گونه رفتار جدیدی را می‌آموزد، حوزه علی کل گونه تغییر می‌کند، هرچند به طور جزئی. چنانچه این رفتار به مدت کافی تکرار شود، انعکاس آن تمام گونه را تحت تاثیر قرار می‌دهد. شلدریک این قالب نامرئی را حوزه شکل پذیر نامید. عملکرد این حوزه فراتر از گستره زمان و مکان قرار دارد. در اینجا به جای آنکه شل تحت تأثیر قوانین فیزیکی خارج از قلمرو زمان قرار گیرد، به پدیده انعکاس شکل ورای زمان بستگی دارد. یعنی اینکه حوزه‌های اشکال قادرند ورای زمان و مکان انتشار یابند و وقایع گذشته می‌توانند در هر جای دیگر بر سایر وقایع تأثیر بگذارند. در این مورد مثالی در کتاب لایل واستن به نام جذرآمد هستی یا زیستشناسی آگاهی آمده است. وی آنچه را که عموماً اصل صدمین میمون می‌خوانند توضیح داده است. واتسون کشف کرد که پس از اینکه گروهی میمون رفتار تازه‌ای را آموختند، ناگهان میمون‌های جزائر دیگر بدون داشتن وسیله‌ای جهت ارتباط با میمون‌های دسته اول همان رفتار را تکرار می‌کنند. دکتر دیوید بوهم در نشریه بازنگری می‌نویسد که همین امر در مورد فیزیک کوانتوم صادق است. او معتقد است که آزمایش انیشتین، پودولسکی، روزان نشان داد که بین ذرات دور از هم ارتباطی ظریف و فارغ از مکان وجود دارد. پس در کل سیستم وحدانیتی به چشم می‌خورد، آنچنان که حوزه شکل‌پذیر تنها به ذره اطلاق نمی‌شود، بلکه به کل سیستم بست می‌یابد. بنابراین هر آنچه که بر ذره‌ای با فاصله بعید واقع می‌شود، می‌تواند بر حوزه شکل‌پذیر ذرات دیگر اثر گذارد. بوهم ادامه می‌دهد که عقیده حاکمیت قوانینی تغییرناپذیر بر عالم به نظر پایدار نمی‌آید، زیرا زمان که تغییرناپذیری در قالب آن تعریف می‌شود، خود جزئی از این روند گسترده است. در همان مقاله روپرت شلدریک چنین نتیجه می‌گیرد که پس روند خلقت افکار نوینی را برمی‌انگیزد که بر اساس آنها کلیت‌های تازه‌ای کشف می‌گردند و از این جهت به واقعیت خلاقی شباهت دارد که خود در مسیر تکامل کلیت‌های تازه را به وجود می‌آورد. در واقع می‌توانیم پدیده خلقت را به عنوان روندی متوالی در گسترش وحدتی پیچیده‌تر و متکامل‌تر در نظر آوریم و این وحدت با ادراک یگانگی اشیایی که قبلاً منفک در نظر گرفته می‌شدند درک می‌گردند. واقعیت چند بعدی. فیزیکدان دیگری به نام جک سرفتی
در کتاب سیستم‌های انرژی روانی چنین پیشنهاد می‌کند که تنها با پذیرفتن وجود طبقه برتری از واقعیت می‌توان ارتباط آنی بین ذرات عالم را توجیه کرد. به نظر وی در بعدی ورای طبقه ما اشیاء می‌توانند دارای پیوستگی بیشتر و وقایع دارای ارتباط وسیع‌تری باشند و به همین ترتیب ارتباط اشیاء در آن بعد از طریق بعدی برتر از آن میسر خواهد بود. پس با ورود به بعدی برتر می توانیم مکانیزم پیوند آنی را درک کنیم. نتیجه: فیزیکدانان معتقدند که چیزی به نام عنصر بنیادین وجود ندارد، بلکه عالم عبارت است از وحدانیتی لاینفک و بافتی وسیع از احتمالات مرتبط و در هم تنیده. تلاش‌های بوهم نشانگر این است که عالم از چنین کلیتی متجلی شده است. به نظر من از آنجا که ما خود اجزای لاینفک این کل هستیم، پس قادریم به یک وضعیت واحد وجودی دست یابیم و به کل مبدل شده در نیروهای خلاقه عالم از قبیل شفای عاجل هر فردی در هر کجای عالم سهیم شویم. برخی از شفاگران به واسطه وسعت آگاهی و در نتیجه با بیمار یکی شدن تا حد به خصوصی قادر به انجام دادن این کار می باشند. شفاگر شدن یعنی به سوی این قدرت خلاقه عالم حرکت کردن، قدرتی که ما با شناخت مجدد خویش و یکی شدن با کل هستی آن را به عنوان عشق تجربه می کنیم. سنگ زیربنای این یگانگی کنار نهادن خویش حقیر و محدود است که بر اساس پیشینه نیوتنی، یعنی در نظر گرفتن اجزای منفک از کل بنا شده است. به علاوه میبایست خود را به عنوان حوزه‌های انرژی به رسمیت بشناسیم. اگر بتوانیم این واقعیت را در زندگی خود با روشی علمی و ملموس درک کنیم، قادر خواهیم بود بین توهم و حقیقتی وسیع‌تر تفاوت قائل شویم. همین که خود را به عنوان حوزه انرژی شناسایی کنیم، آگاهی بالاتر، ارتعاشی برتر و انسجامی عظیمتر با ما همراه خواهد گشت. با بهره‌گیری از الگوی سرفتی، جهان را به آنچه که در این کتاب وصف شده است بسیار شبیه خواهیم یافت، یعنی جهان حاله و حوزه انرژی کیهانی. در چنین جهانی در بیش از یک عالم خواهیم زیست. کالبدهای برتر ما از نظامی برتر نشأت می‌گیرند و با کالبدهای برتر دیگران ارتباط بیشتری دارند تا با کالبدهای فیزیکی خودمان، در حالی که آگاهی ما به سوی ارتعاشات برتر کالبدهای لطیفترمان اوج می‌گیرد. ارتباط ما با یکدیگر در روندی فزاینده قرار می‌گیرد و نهایتاً با کل عالم وحدانیت حاصل خواهیم نمود. اصطلاحی که سرفتی به کار برد یعنی تجربه مجراگری، همان تجربه ارتقاء آگاهی به سوی ارتعاشی بالاتر است. تنها در آن وضعیت خواهیم توانست کالبدهای لطیفتر، آگاهی برتر و ابعاد و جهانهای مطلوبتری را که در آن زندگی می‌کنیم به عنوان واقعیت تجربه کنیم. پس بیایید پدیده حوزه انرژی را دقیق‌تر بررسی کنیم تا ببینیم علوم تجربی در این باره چه میگوید. مروری بر فصل 4. 1. نظریه‌های علمی چه تأثیری بر شناخت ما از خویش داشتند؟ 2. چرا نظریه عالمی دارای قوانین ثابت فیزیکی همکنون از دیدگاه ما غیر حقیقی می نمایند؟ 3. نظریه ماکسول و فارادی در باب مکانیزم عالم بیانگر کدام نکته مهم است؟ 4. ارتباط مافوق سرعت نور چیست و
اثر ویژه آن در زندگی روزمره ما کدام است؟ 5. فرضیه حیات چندین بعدی چگونه در توضیح حوزه انرژی انسان ما را یاری می‌دهد؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 6. خود را همچون هالوگرام تصور کنید. چنین وضعیتی چگونه محدودیت‌های شما را از بین می‌برد؟ فصل 5. تاریخچه مطالعات و تحقیقات علمی درباره حوزه انرژی انسان. اگرچه عرفا از حوزه‌های انرژی یا قالب‌های زنده پلاسمایی سخنی به میان نیاورده اند، ولی طی مدتی متجاوز از 5000 سال اعتقادات آنان در سراسر جهان با مشاهدات اخیر دانشمندان مطابقت دارد. عقاید سنتی معنوی. اعضاء تمام مذاهب از رؤیت نور در اطراف سر اشخاص سخن میگویند. آنان به واسطه آدابی مذهبی مانند عبادت یا نماز به وضعیت‌های توسعه یافته‌ای از آگاهی وارد می‌شوند که طی آن قابلیت‌های پنهان حس برتر در آنان آشکار می‌گردد. در باور سنتی معنوی هند باستان که در حدود 5000 سال قدمت دارد، از نوعی انرژی کیهانی به نام پرانا سخن به میان می آید. این انرژی کیهانی تشکیل دهنده و منشأ اصلی حیات قلمداد می شود. پرانا یا نفس حیات در تمام کالبدها دمیده شده به آنها هستی می بخشد. یوگی ها با فنون تنفسی، مدیتیشن یا تمرینات جسمی تلاش می کنند تا این انرژی را تحت تسلط خویش درآورند و بدین وسیله هوشیاری و طول عمری بسیار فراتر از حد معمول کسب کنند. چینیان در هزاره سوم پیش از میلاد وجود نوعی انرژی زنده به نام چی را مسلم می دانستند. آنان عقیده داشتند که تمام مواد اعم از جاندار یا بیجان از این انرژی متشکل و پر شده اند. چی مرکب است از دو قطب نیرو، یعنی یین و ینگ. وقتی این دو نیرو در تعادل هستند، دستگاه حیاتی انسان دارای تندرستی است و هنگامی که در عدم تعادل باشند، بیماری به وجود می آید. غلبه نیروی ینگ موجب فعالیت شدید اعضای بدن و برتری قطب یین کاهش و نقصان فعالیت را در پی دارد. هر یک از دو حالت اخیر زمین ساز بروز بیماری هستند. هنر باستانی طب سوزنی بر ایجاد تعادل بین یین و ینگ متمرکز است. مکتب عرفانی یهودیت یا کالابا که در حدود سال 538 پیش از میلاد نضج گرفت، به همین دو نیرو به عنوان نور اسیری اشاره می کند. در تابلوهای مذهبی مسیحیان، عیسی و سایر مقامات روحانی با سیمایی احاطه شده در نور به تصویر کشیده می شوند. در کتاب عهد عتیق اشارات متعددی درباره نور اطراف انسانها و ظهور نور یافت می شود، اما با گذشت اعصار این پدیده ها مفاهیم نخستین خود را از دست داده اند. به عنوان مثال میکل آنژ در مجسمه موسی کارنائین را به شکل دو شاخ نشان می دهد، در حالی که می بایست این مفهوم را با دو رشته نور نشان می داد. در
زبان عبری این لغت دارای دو معنی است: شاخ و نور. جان وایت در کتاب خود به نام علوم آینده از 97 فرهنگ مختلف یاد می کند که پدیده های حال را با 97 نام مختلف می شناسند. بسیاری از مکاتب تعالیم اسرار مانند متون باستانی ودیک هندوان، الهی شناسان، کیمیاگران، داروسازان بومی آمریکا، بوداییان هندوستان و تبت، بودیست های زن در ژاپن، مادام بلاواتسکی و رادولف شتاینر در زمره گروه ها و افرادی هستند که حوزه انرژی انسان را با ذکر جزئیات تشریح کردند. اخیراً بسیاری از تربیت شدگان تعالیم نوین علمی موفق شدند نتایج مشاهده شده عینی خود را به این اطلاعات بیفزایند. باورهای سنتی علمی از سده 5 پیش از میلاد تا قرن 19 در طول تاریخ نظریه‌ای مشتمل بر وجود نوعی انرژی کیهانی که محیط بر طبیعت و نافذ در تمام اجزای آن است توسط بسیاری از نظریه پردازان علوم غربی مطرح شده است. این انرژی حیاتی که به عنوان کالبد نورانی شناخته شده است، نخستین بار در حدود 500 سال پیش از میلاد در ادبیات غرب و توسط پیروان جهانبینی فیثاغورسی به ثبت رسید. این دسته چنین اعتقاد داشتند که این نور میتواند منشأ اثرات بسیاری بر اندامهای انسان من جمله درمان بیماری‌ها باشد. علمایی چون بویراک و لیبووالت در اوایل قرن 12 متوجه نوعی انرژی در انسان شدند که عامل تأثیر از راه دور در میان افراد است. آنها معتقد بودند که هر فردی به واسطه حضور خود می تواند تأثیری مطلوب یا نامطلوب بر روی دیگران باقی گذارد. پاراسلسوس در قرون وسطی این انرژی را ایلیاستر نامید و آن را متشکل از انرژی حیات و عنصر حیات دانست. هلمونت ریاضیدان قرن 19 سیالی کیهانی را که در تمام طبیعت نفوذ دارد و ماده‌ای دارای جسم یا قابل تراکم نیز معرفی کرد. او گفت که این سیال روح حیات بخش خالصی است که در تمام کالبدها نفوذ می کند. لایبنیتز که ریاضیدان بود گفت که عالم ضرورتاً از عواملی تشکیل شده است که هر یک منشأ انرژی بوده و خود محرک خویش هستند. کیفیات دیگری از پدیده‌های انرژی کیهانی در قرن 19 توسط هلمونت و مسمر مشاهده شد. این دو نفر بنیانگذار نظریه مسمریزم بودند که بعدها به نظریه هیپنوتیزم تبدیل شد. آنان چنین گزارش دادند که به وسیله این سیال اشیاء جاندار و بیجان شارژ می شوند و کالبدهای مادی می توانند از فاصله دور تأثیراتی بر یکدیگر اعمال کنند. این نظریه فرضیه ای را مطرح کرد که بر اساس آن وجود میدانی از انرژی که تا حدودی با حوزه الکترومغناطیسی قابل قیاس است متحمل می گردد. کنت ویلهلم فون رایشنباخ در قرن 19 30 سال از عمر خود را صرف آزمایش‌های تجربی پیرامون نوعی حوزه انرژی که آن را اودیک نامید نمود. وی دریافت که این انرژی بسیاری از خصوصیات حوزه الکترومغناطیسی تشریح شده توسط جیمز کلرک مکسون در قرن 19 را داراست. او در عین حال خصوصیات منحصر به فردی را نیز در اودیک کشف کرد و چنین نتیجه گرفت که قطب‌های آهنربا نه تنها نماینده قطبیت مغناطیسی
بلکه دارای قطبی منحصر به فرد هستند که به این میدان اودیک مربوط می گردد. سایر اشیا به عنوان مثال کریستال ها هم بدون اینکه خاصیت مغناطیسی داشته باشند دارای این میدان هستند. از دید افرادی که حواس حساس تری دارند، قطب های میدان اودیک نماینده مشخصات ذهنی چون داغ، قرمز و نامطلوب یا سرد، آبی و مطلوب هستند. علاوه بر اینها وی نتیجه گرفت که در این مورد قطب‌های متضاد همانند قطب‌های مغناطیسی یکدیگر را جذب نمی‌کنند، بلکه قطب‌های همنام اودیک به سوی هم جذب می‌شوند. چنانچه بعداً خواهیم دید این یکی از مهمترین خواص پدیده هاله است. فون رایشنباخ رابطه بین انفجارهای الکترومغناطیسی خورشید و غلظت‌های حوزه ادیک مربوط به هر یک را بررسی کرد. وی کشف کرد که بیشترین تمرکز این انرژی در طیف‌های قرمز و بنفش متمایل به آبی اشعه خورشیدی است و بارهای مخالف مفاهیم ذهنی گرما و سرما را با درجات قدرت متفاوتی تولید می کنند. او توانست طی یک رشته آزمایش‌های کور این درجات را در یک طبقه بندی نوسانی قرار دهد. تمام شاخص‌های الکتریکی مثبت در افراد مورد آزمایش حس گرما را القا نموده، عواطف نامطلوب را تولید کردند. تمام شاخص‌های الکتریکی مثبت در افراد مورد آزمایش حس گرما را القا نموده، عواطف نامطلوب را تولید کردند، حالانکه شاخص‌های منفی در سمت سرد و خوشایند قرار گرفتند. درجه قدرت این عواطف به موازات وضعیت آنها در جدول نوسانی تغییر می‌کرد. این دریافت‌های حسی که از گرما تا سرما متغیر بودند با رنگ‌های مختلف طیف‌های قرمز تا نیلی مطابقت داشتند. فون رایشباخ دریافت که میدان اودیک از طریق سیم قابل انتقال است، اما سرعت حرکت آن بسیار کند است و دیگر اینکه به نظر می رسد سرعت مذکور بیشتر به جرم عنصر تشکیل دهنده سیم بستگی دارد تا به درجه رسانایی آن. وی همچنین کشف کرد که این انرژی نظیر حوزه الکتریکی می تواند اشیا را در محدوده خود باردار نماید. آزمایش های دیگری نشان دادند که بخشی از این میدان می تواند همانند نور از طریق عدسی متمرکز گردد، در حالی که بخشی دیگر از آن از اطراف عدسی می گریزند. درست همانند شعله شمعی که از اطراف موانع جریان می یابد. این بخش منحرف شده انرژی اودیک در برابر جریان هوا نیز مانند شعله شمع عمل می کند و چنین به نظر می رسد که طبیعتی همچون گاز مایع دارد. آزمایش های فوق نشان می دهد که میدان هاله در سرشت خود همانند سیالات و در بعد انرژی همچون امواج نوری عمل می کند. فون رایشنباخ دریافت که جریان نیروی موجود در بدن انسان تقارنی شبیه به آنچه در بلورها در راستای محور اصلی وجود دارد ایجاد می نماید. بر اساس این مدرک تجربی او سمت چپ بدن را به عنوان قطب منفی و سمت راست را قطب مثبت می دانست. این امر مفهوم باستانی چینی یین و ینگ را به ذهن متبادر می کند. مشاهدات پزشکان در قرن 20. از مطالبی که ذکر شد چنین نتیجه می گیریم که مطالعات انجام شده تا قرن 20 جهت مشاهده خصوصیات مختلف میدان انرژی اطراف انسان و سایر اشیا طراحی شده بودند. از سال 1900 بسیاری از پزشکان نیز به
این پدیده علاقه‌مند گشتند. در سال 1911 پزشکی به نام دکتر ویلیام کیلرن بر اساس آنچه که از پس پرده‌های رنگی و فیلترها دیده بود گزارشی ارائه داد. او در 3 ناحیه اطراف بدن انسان مهی درخشان را مشاهده کرده بود. نزدیکترین لایه به پوست بدن به ضخامت 6 سانتی متر احاطه شده توسط لایه بعدی، لایه‌ای با غلظتی کمتر و با عرض 2.5 سانتی متر که با زاویه عمودی نسبت به بدن به سمت بیرون جریان دارد. لایه سوم تا حدودی دورتر دارای درخششی زیبا و دارای مرز بیرونی نامشخص که حدوداً 15 و 25 سانتی متر ضخامت دارد. کیلنر دریافت که شکل هاله به طور قابل ملاحظه‌ای از فرد به فرد بر حسب سن و سال، جنسیت، قابلیت ذهنی و میزان تندرستی تغییر می کند. او بیمارهای معینی را به شکل لکه یا بی‌نظمی‌هایی در حاله مشاهده کرد. همین امر وی را به روش تشخیص بر اساس رنگ، بافت، حجم و شکل عمومی حاله راهنمون ساخت. کیلنر از این طریق توانست برخی از بیماری‌ها مثل عفونت‌های کبدی، تومورها، آپاندیسیت، سر و نابسامانی‌های روانی همچون هیستری را تشخیص دهد. در اواسط قرن 20 دکتر جورج دلاوار و دکتر راستران ابزار جدیدی را ابداع کردند که به وسیله آن تشعشعات بافت‌های زنده ردیابی می‌شدند. آنها دستگاهی به نام تشعشع‌یاب ساختند که برای ردیابی، تشخیص و درمان از راه دور به کار می‌رفت و محرک آن حوزه انرژی حیاتی انسان بود. قابل توجه ترین کار دکتر دران عکس هایی است که با استفاده از موی سر بیماران به عنوان آنتن گرفت. این تصاویر تکوین بیماری در بافت زنده را نشان می‌دادند. بیماری هایی چون تومورها، کیست های کبدی، سل ریوی و تومورهای بدخیم مغزی. با این روش حتی یک جنین 3 ماهه در رحم عکس برداری شد. روانپزشکی به نام دکتر ویلهلم رایش که از همکاران فروید بود، در اوایل قرن 20 به مبحث انرژی کیهانی که آن را ارگون نامید علاقه‌مند گشت. وی پیرامون رابطه اختلالات جریان ارگون در کالبد انسان و بیماری‌های جسمی و روانی به تحقیق پرداخت. رایش روش ویژه‌ای را در رواندرمانی بنیان نهاد که تلفیقی بود از روش تحلیلی فروید برای آشکار ساختن بخش ناخودآگاه ذهن و روش فیزیکی زدودن موانع انسدادی جریان ارگون در بدن. او توانست با آزادسازی این موانع انرژی حالات منفی ذهنی و عاطفی را مرتفع سازد. در خلال سالهای دهه 1930 تا دهه 1950 میلادی رایش با استفاده از مدرن‌ترین ابزار الکترونیکی و پزشکی روز آزمایش‌های زیادی را در مورد این انرژی انجام داد. وی مشاهده کرد که این انرژی در فضا و حریم تمام اشیاء جاندار و بیجان در جریان است و با استفاده از میکروسکوپی قوی که به همین منظور ساخته شده بود، تشعشعات انرژی ارگون را در اطراف موجودات ذره‌بینی تشخیص داد. رایش انواع گوناگونی از تجهیزات فیزیکی را به منظور بررسی حوزه انرژی ابداع کرد. این بخشی از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش بود. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید. اگر این فایل براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا قسمت بعدی، بدرود.